حیاتی ترین چیزی که انسان میخواد آرامشه. هدف ازدواج تسکین و آرامش دو انسان در کنار یکدیگره. با کسی ازدواج کنید که آرامشتون رو به هم نزنه، تقویت کنه. خانومها و آقایون، جوانها میخوان ازدواج بکنن، صریحاً هدف ازدواجشون بگن میخوام آرامش پیدا کنم. لتسکنوا الیها و جعل بینکم مودة و رحمه. همه چیز بعد از آرامش. خداوند متعال نوبتی کلمات رو بیان میفرماید بعد از آرامش محبت، مهربانی، قربون صدقه هم دیگه بشید. اول آرامش به هم دیگه بدید. آرامش فلسفه زندگی. اینو باید تصریح کنیم، به هم دیگه بگیم. تلقی ما از ازدواج قبل از لذت آرامشه، قبل از محبت آرامشه، قبل از هر عامل دیگری آرامشه. حیاتی ترین چیزی که انسان میخواد آرامشه.